درود بر شما. نیک آریا هستم و ویدیوی 15 از مجموعه ویدیوهایی که 10 سوالی برای 172 تا تست CDL یا گواهینامه پایه 1 نوع پسنجر یا اتوبوس مسافربری یا تایپ پی، حالا همش یکی رو در خدمتون هستیم. شماره 141. هنگام حمل مواد خطرناک با اتوبوس وزن کل هر نوع ماده نباید از چه مقداری بیشتر باشد؟ 100 پوند، 250 پوند، 500 پوند. و توضیح آموزشیش اینه که طبق مقررات فدرال حداکثر وزن مجاز برای هر نوع ماده خطرناک در اتوبوس 100 پوند است. این محدودیت برای حفظ ایمنی مسافران و جلوگیری از خطرات احتمالی در صورت نشت یا حادثه وضع شده است. پس جواب میشه 100 پوند. البته این سوال جور دیگه هم مطرح شده بود و به این شکل که بیشتر از 500 پوند مجموع باری که در اتوبوس میشه از مواد خطرناک مجاز هم کرد با برچسب و لیبل 500 پونده، ولی نباید هر پکش از 100 پوند بیشتر باشد. شاید این سوال منظورش این بوده و به هر حال یه مقداری گنگه دیگه، چون نوشته برای هر کلاس ممکنه یک کلاس باشه فقط، ولی 5 تا وسیله 100 پوندی باشه. اینجا منظورش برای هر پک بیشتر از 100 نباید باشه. 142. برچسب‌های مواد خطرناک چه شکلی هستند؟ مربع، مستطیل، لوحی. برچسب‌های مواد خطرناک طبق مقررات فدرال باید لوحی شکل باشند و شامل رنگ، عدد شناسایی و نماد هشدار باشند. این شکل خاص به رانندگان و مأموران کمک می‌کند تا سریع نوع خطر را تشخیص دهند، مثل آتشگاه، خورنده یا سمی. سوال 143. کدام یک از موارد زیر باید هنگام رانندگی با اتوبوس اجتناب شود؟ چه کاری رو نباید بکنیم؟ صحبت نکردن با مسافران هنگام رانندگی، یدکش یا هل دادن اتوبوس خراب با مسافران داخل آن، سوختگیری با مسافران داخل اتوبوس. توضیح اینه که سوختگیری با مسافران داخل اتوبوس ممنوعه مگر در شرایط اضطراری. پس یه وقتایی میشه این کارو کرد، اما هل دادن یا صحبت با مسافران به هیچ عنوان توصیه نمیشه، اما ممنوعیت قانونی هم نداره. شما برای هل دادن یا یدکش کردن اتوبوس خراب در حالی که مسافران داخلش هستند، این خطر وجود داره، خطرناکه، اما ممنوع نیست مگر در شرایط خاص. در صورت خرابی باید ابتدا مسافران را در مکان امن پیاده کرد. یعنی میگه آقا اتوبوسی که خراب میشه رو شما نمیتونید هلش بدید یا بکسلش بکنید، باید مسافراش تخلیه بشه. اما اگر این تخلیه باعث ناامنی، ناایمنی برای مسافران میشه، چاره‌ای به غیر از این که با مسافر این رو حمل بکنید ندارید. پس جواب اینجا شماره 3، سوختگیری با مسافران داخل اتوبوس. گرچه عرض کردم اینا خود این میتونه صحیح هم باشد، اون چی که حتما منع قانونی داره اینه که سوختگیری با مسافر داخل اتوبوس در محیط بسته، اون اصلا امکان نداره. ولی این رو حالا به هر حال نمیدونیم که چرا به عنوان جواب انتخاب شده.
سوال 144. اتوبوس‌های شهری ممکن است دارای سیستم قفل همزمان ترمز و گاز باشد. یه قفلی دارن که وقتی که اونو میزنی دیگه نه گاز کار میکنه و نه ترمز هم قفل میشه، یعنی چرخ به هیچ عنوان حرکت نمیکنه. برای فعال کردن ترمز پارک که ربطی به اینا نداره، در واقع ترمز دستی هستش، باید در عقب اتوبوس باز شود که ربطی نداره. آیا این درسته یا نادرست؟ جواب نادرسته. اتوبوس‌های شهری ممکن است دارای سیستم قفل همزمان ترمز و گاز باشند که هنگام باز بودن در عقب پدال گاز را غیر فعال کرده و ترمز را فعال نگه می‌دارد. اما این سیستم فقط برای جلوگیری از حرکت اتوبوس هنگام سوار یا پیاده شدن مسافران طراحی شده و نکته کلیدیش هم اینه که این سیستم نباید به جای ترمز پارک یا هم ترمز دستی استفاده شود و باز کردن در عقب برای فعال کردن ترمز پارک الزامی نیستش. پس جواب میشه نادرست. 145. چه زمانی باید آینه ها را برای تغییر مسیر بررسی کنید؟ بلافاصله بعد از شروع تغییر مسیر، یعنی شروع که میکنیم باید آینه رو نگاه کنیم. این غلطه. پس از پایان تغییر مسیر، این هم غلطه. به صورت منظم به عنوان بخشی از بررسی خطرات احتمالی دائم باید حواستون به آینه باشد و این درسته. توضیحش هم اینه که بررسی آینه ها فقط محدود به لحظه تغییر مسیر نیست. راننده حرفه‌ای باید به طور منظم آینه ها را بررسی کند تا از موقعیت وسایل نقلیه اطراف، نقاط کور و خطرات احتمالی آگاه باشد. این کار بخشی از رانندگی ایمن و پیشگیرانه هست. دائم باید این آینه ها چک بشه همیشه. جواب شماره ف صحیح هستش. شماره 146. اگر اتوبوس شما در پیچ شیبدار به سمت بیرون خم شود، 1. خیلی آهسته داری رانندگی میکنید. 2. جاده خیفه. یا 3. خیلی سریع داری رانندگی میکنید. جواب همین سوال گزینه سوم هستش. توضیحش اینه که بانکد کرو یا پیچ های شیبدار به سمت پایین دیگه، اگر سرعت بیش از حد باشد، نیروی گریز از مرکز باعث می شود اتوبوس به سمت بیرون خم شود یا حتی واژگون شود. این نشانه واضح از رانندگی با سرعت غیر مجاز در شرایط خاص جاده‌ای است. سرعت مناسب و کنترل فرمان در چنین پیچ‌هایی حیاتی است. پس جواب میشه خیلی سریع رانندگی میکنید. سوال 147. اگر مجبور شوید برای جلوگیری از تصادف منحرف شوید، باید بدونید که چیکار کنید. 1. وسایل نقلیه اطراف شما کجا هستن؟ 2. مسافران در کدام صندلی‌ها نشستن؟ 3. آیا چراغ‌های اضطراری به درستی کار میکنن یا نه؟ و توضیح آموزشیش اینه که در لحظه که مجبور به انحراف ناگهانی هستید، یهو میبینی یه چیزی وسط جاده است، به خودت میبینی یه مانعی وسط جاده است، شما سریع باید به چپ یا راست منحرف بشید. دانستن موقعیت دقیق وسایل نقلیه اطراف حیاتی است. نمیتونی یهو برید این ور اون ور تا از برخورد با آنها جلوگیری شود. این آگاهی از طریق بررسی منظم آینه ها و حفظ تمرکز حاصل می شود. موقعیت مسافران یا چراغ‌های اضطراری در آن لحظه اولویت ندارد.
و اون چی که مهمه اینه که بدونید موقعی که شما میخواید سریع منحرف بشید به یه ماشین دیگه در چپ و راستتون نخورید. خب سوال 148: برچسب‌های مواد خطرناک چه شکلی هستند؟ قبلا هم دیدیم، مربع، مستطیل، لوحی. توضیحش هم اینه که برچسب‌های مواد خطرناک طبق مقررات فدرال باید لوحی باشند، شامل رنگ، عدد شناسایی و نماد هشدار باشند. این شکل خاص به رانندگان و ماموران کمک میکنه تا سریع نوع خطر را تشخیص بدن، مثل آتش‌زا، خورنده یا سمی. 149: کدام یک از موارد زیر باید هنگام رانندگی با اتوبوس اجتناب شود؟ صحبت نکردن با مسافران هنگام رانندگی، یدک‌کش یا هل دادن اتوبوس خراب با مسافران داخلش و سوختگیری با مسافران داخل. سوختگیری با مسافران داخل اتوبوس خطرناک و ممنوعه مگر در شرایط اضطراری. احتمال آتش سوزی، نشت سوخت یا انفجار باعث شده این عمل در مقررات ایمنی CDL به عنوان یک تخلف جدی شناخته شود. گزینه‌های 1 و 2 توصیه‌های ایمنی هستند، یعنی صحبت نکردن با مسافرها و هل دادن اتوبوس با مسافر داخلش. اما فقط گزینه 3 ممنوعیت قطعی دارد، یعنی اونم سوختگیری با مسافران داخل اتوبوس. البته در سوالهای دیگه ادامه این نوشته بود که اگر در یک مکان بسته باشد مجاز نیست، ولی در مکان باز توصیه نمیشه، ولی اگر مجبور بشن خب باید بالاخره سوختگیری انجام شه. و سوال آخر از این ویدیو 150: اتوبوس‌های شهری ممکن است دارای سیستم قفل همزمان ترمز و گاز باشند. برای فعال کردن ترمز پارک یا همون ترمز رفتی باید در عقب اتوبوس باز شود. درسته یا نادرست؟ نمیدونم چرا این سوالات تکراریه. نادرست هستش و توضیحش هم اینه که سیستم در اتوبوس‌های شهری هنگام باز بودن در عقب پدال گاز رو فعال و ترمز را پدال گاز رو غیر فعال و ترمز رو فعال نگه می‌داره تا از حرکت ناخواسته جلوگیری شود. یعنی اگه در عقب باز بشه راننده حواسش باشه یا نباشه این خودکار عمل میکنه، یعنی گاز رو خلاص میکنه و ترمز رو فعال میکنه که اتوبوس نره جلو. اما این سیستم جایگزین ترمز پارک یا ترمز رفتی نیست و باز کردن در عقب برای فعال کردن ترمز پارک الزامی نیستش. ترمز پارک باید به صورت مستقل و دستی فعال شود صرف نظر از وضعیت درها. پس این نادرسته و در ویدیوی بعدی باز از شماره 151 تا 160 رو با هم ادامه خواهیم داد. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه و باز هم تاکید میکنم به دو زبانه بودن که شما هم در DMV موقع امتحان بخواهید که به فارسی امتحان بدید تا بتونید سوالات رو هم به فارسی هم به انگلیسی همزمان ببینید و از نگاه به سوالات انگلیسی هم غافل نشید. این خیلی از ترجمه ها ممکنه درست نباشه و شما گمراه بشید و نگاه به سوال انگلیسی میتونه به شما کمک بکنه. اگر ویدیو براتون جالب بوده خواهش میکنم که لایک کنید، کامنت بگذارید و به اشتراک بدید. تا ویدیوی بعدی از شماره 151 تا 160 شاد و پیروز باشید.